سلام علیکم هموطنان عزیز. یک نسخه خانگی را همراه شما شریک می سازم. کسانی که مبتلا به سینه بغل، ریزش، زکام، گلودردی هستند می توانند از این نسخه استفاده نمایید بدون از این که نزد دکتر مراجعه کنید و یا هم از دواهای کیمیایی استفاده کنید. چون استفاده از دواهای کیمیایی مقاومت وجود ما را ضعیف می کند و بالاخره از اینکه سن ما بالا می رود دچار مریضی های مثل شکر و دیگر امراض می شویم. طریقه تهیه کردن این نسخه: شب پیش از این که به خواب بروید به اندازه نیم قاشق چایخوری زردچوبه را در یک گلاس بیندازید. به اندازه 1/3 قاشق چایخوری مرچ سیاه کوبیده را با این گد نمایید و 3 قاشق چایخوری عسل خالص همراه از این خوب حل نمایید و بالای آن آب گرم بریزانید. بعدا این مواد را خوب حل نموده بنوشید. صبح وقت از خواب بیدار می شوید. پیش از این که شما به تشناب بروید و دهان خود را برس کنید، این نسخه را تکرار کنید. بعد از نوشیدن این دوا برای 30 دقیقه چای صبح را منتظر کنید تا دوا در وجود شما به طور کامل جذب شود. به روز دوم و به روز سوم با همین نسخه صرف به اندازه 1 ناخن زنجفیل را بگیرید و در 1 گلاس آب برای 2 دقیقه خوب جوش نمایید. بعدا همین نسخه قبلی را با آب زنجفیل خوب حل نمایید و دوباره بنوشید. روز سوم و چهارم انشالله که مطلق صحتیاب می شوید بدون از اینکه شما نزد دکتر مراجعه کنید و یا هم از دواهای کیمیایی استفاده کنید. برای معلومات بیشتر صفحه فیسبوک و چینل یوتیوب دکتر غذایی را تعقیب کنید.